سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر فارسی هستید. پس بریم سراغ ادامه شاهنامه فردوسی با قسمت 8. خب رسیدیم به اپیزود 8 شاهنامه فردوسی و اگر خاطرتون باشه 7 اپیزود قبلی رو هم براتون تفسیر کردم. لینکش رو میذارم این بالا، لینک پلیلیستش رو اگر ندیدید حتما ببینید. پیشنهاد من اینه که ببینید، چون خالی از لطف نیست. هم از ابتدا شروع کردید، هم با طرز فکر فردوسی بهتر آشنا شدید و هم سیر منطقی شاهنامه رو بهتر متوجه میشید و خو میگیرید با کلام فردوسی. چون ممکنه کلماتی رو الان استفاده بکنم که قبلا براتون تفسیرش کردم و توضیحش دادم، بنابراین ترجیح من این هست که از ابتدا ببینید اگر ندیدید. بگذاریم. مطلبی که امروز میخوایم بیان بکنیم و بخشی که امروز میخوایم بخونیم، یعنی اپیزود 8، خیلی به اپیزود 6 و 7 مربوط هست. چرا؟ به خاطر اینکه اگر خاطرتون باشه رسیده بودیم به اونجایی که حاکم وقت طوس به وزیر خودش ابومنصور معمری دستور میده که شما تشریف میبرید توی این کوی و برزن، این داستان‌هایی که از دوران باستان ما نقل شده رو اعتبار سنجی میکنی و اینا نقل محافل هست، همه ازش خبر دارن، بزرگان هر شهری راجع به این مسائل اطلاعات دارن، همه اینا رو بگیر جمع کن، دسته‌بندی بکن و تبدیل به یک کتابش بکن، مکتوبش بکن، یک چیز شالوده دار و ریشه دار باشه که برای ما بمونه به عنوان تاریخمون. اون این کار رو انجام میده که عرض کردم توی همون 2 اپیزود قبل که این کتاب از بین میره. عملاً الان چیزی که ازش در دسترس هست در 15 صفحه ابتداییش هست که اون هم به واسطه شاهنامه فردوسی مونده و در مقدمه شاهنامه خطی می آوردنش، به همین دلیل ادامه پیدا کرده و زنده باقی مونده. او که این کار رو میکنه، پس از اون قبل از فردوسی شاعر دیگری میره سراغ این که این کتاب که منثور هست، یعنی به نثر نوشته شده، یعنی داستان نوشته شده، رو تبدیل بکنه به شعر، منظومش بکنه، به نظم درش بیاره. که در اپیزود قبلی بهش پرداختیم. دقیقی بود، دقیقی شاعر که فردوسی راجبش صحبت کرد و اینکه او در جوانی خلق و خوی تندی داشت و خیلی مفصل براتون صحبت کردم راجب اینکه او توسط غلام خودش در جوانی کشته شد و رسید 1000 بیت این رو بگه و خب فردوسی این رو تاکید کرد که او وسط کار که نه همون اوایل کار پس از سرودن 1000 بیت کشته شد توسط غلام خودش. و خب عرض کرده بودم که میرسیم به اپیزود 8 که فردوسی خودش شاهنامه رو در دست میگیره. بنابراین چند بیتی رو در رابطه با بنیان نهادن کتاب شاهنامه فردوسی براتون سروده که امروز براتون میخونمش و تفسیرش میکنم. بخونیمش. گفتار اندر بنیان نهادن کتاب. دل روشن من چو برگشت از اوی، سوی تخت شاه جهان کرد روی. که این نامه را دست پیش آورم، به پیوند و گفتار خویش آورم. بپرسیدم از هر کسی بیشمار، بترسیدم از گردش روزگار. مگر خود درنگم نباشد بسی، بباید سپردن به دیگر کسی. و دیگر که گنجم وفادار نیست، همین رنج را کس خریدار نیست. بر این گونه یک چند بگذاشتم، سخن را نهفته همی داشتم. زمان سراسر پر از جنگ بود، به گویندگان بر جهان تنگ بود. به شهرم یکی مهربان دوست بود، تو گفتی که با من ز یک پوست بود. مرا گفت خوب آمد این رای تو، به نیکی خرامد همی پای تو. نوشته من این دفتر پهلوی، به پیش تو آرم نگر نغنوی. گشاد زبان و جوانیت هست، سخن گفتن پهلوانیت هست. شو این نامه خسروان بازگوی، بدین جوی نزد مهان آبروی. چو آورد این نامه نزدیک من، برافروخت این جان تاریک من. بریم برگردیم تفسیرش بکنیم ببینیم فردوسی چی برامون گفته. خب برای اینکه تفسیر خیلی طولانی نشه حاشیه نریم، مستقیم بریم سراغ اصل مطلب. در قسمت قبلی دقیقی شاعر به دست غلامش کشته شد
و فردوسی از خداوند طلب بخشش کرد برای گناهان او و از خداوند خواست در رستاخیز در روز قیامت جایگاه او رو جایگاه خوبی در نظر بگیره و میرسیم به بیت 114. میگه دل روشن من چو برگشت از اوی، سوی تخت شاه جهان کرد روی. روشن اینجا مجازاً به معنی امیدوار هست. دل روشن یعنی من دلم امیدوار بود، اما دل روشنش رو برگشته. دل برگشتن کنایه از دل کندن هست، قطع امید کردن هست. میگه دل روشن من چو برگشت از اوی، یعنی قطع امید کرده. سوی تخت شاه جهان کرد روی. تخت که همون تخت پادشاهی، اورنگ پادشاهی هست، اما اینجا کنایه از پایتخت هست. در اون زمان داره میگه سوی تخت شاه جهان کرد روی، یعنی رفتن به سمت پایتخت سلسله سامانیان در اون زمان که بخارا بود، شهر بخارا بود. شاه جهان هم که اینجا منظور پادشاه کل جهان و پادشاه گیتی هست، یک ترکیب اغراق‌آمیزی هست و مقصودش از این پادشاه نوح ابن منصور ابن نوح ابن نصر سامانی است. ببینید چند بار اسامی، دوبار حداقل نوح رو تکرار کردن و دوبار منصور رو. در اون زمان رایج بود این اتفاق که کسی وقتی میخواست برای فرزندش اسم بگذاره اسم پدر خودش رو میذاشت روی فرزندش و خب قاعدتا این اسامی هی تکرار میشد دیگه. برای اینکه امروز میخوام تحلیلش بکنم برای شما ممکنه پیچیده به نظر بیاد، اما در اون زمان برای اینکه فرار بکنن از این پیچیدگی، برای همین بیانشون اینجوری بود. با شجره یک نفر رو صدا میکرد، احمد ابن حسن ابن حسین ابن علی ابن فلان مثلا، یعنی با شجره صداش میکردن که اشتباه نشه، چون اسامی خیلی ها شبیه هم بود. مثلا در یک پادشاهی یک اسمی و ترویج پیدا میکرد. در رابطه با ابو منصور همینطور دیگه، وزراش هم مثلا ابو منصور معمری باید بگیم ولی با خود پادشاه اشتباه میشه، بنابراین با شجره خطاب میکردن. اینجا هم داره میگه وقتی دل امیدوار من از دقیقی ناامید شد، دقیقی شروع کرده بود شاهنامه رو سرودن، میگه من وقتی امیدوار بودم که او به سرایشش ادامه بده، وقتی دل من دیگه ناامید شد از اینکه دقیقی بتونه ادامه بده چون فوت کرده، به درگاه شاه جهان یعنی امیر نوح پسر منصور رفتم، روی آوردم به اون برای جلب حمایت اون. و ممکنه براتون سوال بشه که چرا دقیقی فوت کرد؟ چون کشته شد. به هر حال کسی که میره و میخواد شاهنامه رو سرایش بکنه باید از سلسله های مختلف صحبت بکنه، باید از تاریخ صحبت بکنه و ممکنه مذاق خیلی خوش نیاد که عرض کردم اونجا انگ زرتشتیگری، انگش که نه، خب اون نشون داده بود که علاقه خاصی به زرتشتیگری داره، دقیقی رو عرض میکنه و به خاطر همین خیلی تخمین میزنن به همین دلیل غلام او که یک مسلمان تندرو بود رو کشت. و خب فردوسی هم از این مسائل بیم داشته، نه فقط برای این، هم نیاز به حمایت مالی داشته برای این کار. جلوتر خودش براتون سروده این مسئله رو عرض میکنم خدمتتون. هم ممکن بود نگرانی جانی هم داشته باشه از شرایطش، به هر حال باید تحت حمایت پادشاه این کار رو انجام میداد، ولی ممکن بود مخاطراتی براش داشته باشه. در بیت 115 هم میگه که این نامه را دست پیش آورم، به پیوند و گفتار خیش آورم. این دست پیش آوردن مصدر مرکب هست، من واردش نمیشم. یعنی دست زدن، شروع کردن، آغاز کردن. دست پیش آوردن یعنی به دست گرفتن عملا. به پیوند و گفتار آوردن هم یعنی به نظم در آوردن، پرداختن سخن، منظوم کردن سخن. گفتار هم که اینجا خود کلام هست. داره میگه که وقتی از اون ناامید شدم که این نامه رو دست پیش آورم، رفتم پیش تخت شاه جهان، رفتم پیش در حقیقت نوح که پادشاه آن زمان بود و بهش گفتم که آقا من میخوام اینو من ادامه بدم، من این شاهنامه رو که 1000 بیتش رو او سرود و کشته شد من ادامه بدم. بران شدم که به سرودن شاهنامه بپردازم و به پیوند و گفتار خیش آورم، یعنی اون رو به نظم و زبان خودم منظوم کنم و بیان کنم. در بیت 116 هم میگه بپرسیدم از هر کسی بیشمار، بترسیدم از گردش روزگار. یکی از ترس‌هاش رو اینجا داره براتون بیان میکنه. پرسیدن یعنی جویا شدن و خبر گرفتن و بیشمار هم که مشخصه یعنی فراوان. گردش روزگار هم یعنی گشت زمانه، مجازاً سرنوشت و تقدیر. میگه از افراد بیشماری در این رابطه پرسجو کردم، مثل دقیقی، مثل ابو منصور که میخواستن این داستانها رو به یکیشون به نثر و اون یکی به نظم در بیاره. منم از افراد بیشماری راجع به این داستانها
پرسجو کردم و بترسیدم از گردش روزگار، در حالی که از سرنوشت بیمناک بودم. میترسیدم که در آخر عاقبت چه اتفاقی ممکنه بیفته. از یه طرف برمیگشته عقب به دقیقی نگاه میکرده که وقتی شروع به سرایش این شاهنامه میکنه و این رو میخواد منظوم بکنه و به نظم در بیاره، توسط غلام خودش کشته میشه و خب این ترس بر او غلبه میکنه که نکنه منم دارم از سلسله‌های مختلف و پادشاهان مختلف صحبت میکنم که هر کدومشون ممکنه در جامعه یک بخشی از جامعه علقه خاص و علاقه خاصی به اون سلسله یا به اون پادشاه یا حالا هر کدوم از این داستان‌ها داشته باشن. حالا بلای سر من نیاد. این وقتی به گذشته فکر میکنه و به دقیقی نگاه میکنه به این نتیجه میرسه و یک ذره جلوتر و 2-3 قدم جلوتر رو که نگاه میکنه در ابیات بعدی بهتون میگه از چیا دیگه باز میتونه بترسه. در بیت 117 هم میگه مگر خود درنگم نباشد بسی، بباید سپردن به دیگر کسی. درنگ به معنای فرصت هست، مهلت هست، عمر هست. عملا سپردن هم که یعنی واگذار کردن و تسلیم کردن. یکی دیگه از نگرانیاش رو اینجا میگه مگر خود درنگم نباشد بسی، از این هم میترسم که وقت عمر خودم کفایت نده من این همه رو منظوم بکنم. عرض کردم حدوداً 60,000 بیت رو سروده، کم نیست، کل زندگی رو صرف کرده براش. این نگران بودم که شاید عمری باقی نمونه و بباید سپردن به دیگر کسی. نگران این بودم که او وسطش من ممکنه از دنیا برم و ناگزیر بشم، مجبور بشم، مثل دقیقی که الان من دارم کارش رو ادامه میدم، اون 1000 بیتش رو سروده، 1/10 رو هم نسروده، من حالا باید بقیه‌اش رو بگم. میترسم که این اتفاق برای من بیفته و مجبور شم که این رو بسپرم به دیگر کسی، بدم به کس دیگری. حالا این کلام دوگانه میشه، ممکنه اونجوری که من دلم میخواد او انجام نده و قصه. در بیت 118 هم یکی از مهمترین نگرانی هاش رو هم براتون مطرح میکنه. نگرانی که من در ابتدا عرض کردم خدمتون که برای این رفته بود پیش در حقیقت نوح پادشاه اون سلسله سامانی در شهر بخارا. یکی از دلایلش اینه. و دیگر که گنجم وفادار نیست، همین رنج را کس خریدار نیست. گنج اینجا یعنی مال، دارایی، ثروت. و وفادار نبودن گنج هم باز مصدر مرکب پس واردش نمیشم. یه کنایه از اینه که این دارایی من وفادار نیست، که این گنج سر گنج نشستم، پایدار نیست، این ناپایدار، پایان پذیر هست و خب تموم میشه، محدود، اندک، زیاد. دارایی خودش رو میگفت. خریدار هم اینجا به معنای مشتری و خرید کننده صرفاً نیست، این معنای کلامی، معنای لغویش هست. اینجا به معنای طالب هست، یعنی کسی که علاقمند باشه. خریدار بودن هم اینجا به معنای طالب بودن و خریدار بودن و خواهنده بودن هست. میگه یکی نگرانی این بود که من گنجم، این دارایی من، ثروت من این اندک، محدود، این تموم میشه، من بعد کل عمرم رو صرف این ماجرا بکنم، نمیتونم به تنهایی. همین الان خودش فردوسی برای شما صحبت میکنه که 30 سال سرودن شاهنامه طول کشیده، بلکه بیشتر حتی، به خاطر اینکه یک تصحیحی هم در انتها میکنه و بعد در حقیقت این رو تبدیلش میکنه به یک منظومه و یک کتاب. یعنی یک تصحیحی هم در انتها داره. حالا سر زمانش بهش میرسم، راجع به این مسئله خودش صحبت کرده. کل زندگیم رو باید صرف بکنم، باید بشینم یه گوشه فقط بنویسم و شعر بگم. این دارایی من اونقدر دارایی ندارم که نخوام مثلا به امور دیگه‌ای بپردازم و همین رنج را کس خریدار نیست. و حالا با این سختی هم من این رو سرایش بکنم. در انتها یکی از نگرانی‌های من اینه که اصلا کسی خواهان نتیجه این شاهنامه‌ای که من دارم در حقیقت تدوین میکنم نباشه، کسی خریدارش نباشه. صرفا منظور از لحاظ مالی نیست، اصلا کسی علاقه‌ای نداشته باشه به خوندنش، دلواپس این موضوع بوده. در بیت 119 هم میگه بر این گونه یک چند بگذاشتم، سخن را نهفته همی داشتم. بر این گونه یک چند بگذاشتم، این گذاشتن یعنی سپری کردن، زمان سپری کردن. نهفته داشتن یعنی پنهان کردن و سخن نهفته داشتن که نه از پنهان داشتن یک مطلب خاص هست، سخن نگفتن از موضوعی. میگه به همین ترتیب توی این تفکرات بودم، از یه طرف نگران زندگی بودم، از یه طرف نگران جونم بودم، از یه طرف در حقیقت نگران این بودم که اصلا تمومش هم که بکنم ممکنه کسی علاقه‌مند به خوندنش نباشه و این حرفا. در همین دودلی و تردید
یک چند بگذاشتم، یک مدتی رو گذاشتم سپری بشه، در حالی که درباره این موضوع با کسی دیگه سخن نمیگفتم. رفته بود پرسیده بود از این ماجراها سخن از بقیه شنیده بود، این داستانها رو شنیده بود، در سینه خودش نگه داشته بود، قصد داشت که این کار رو شروع بکنه، ولی به دلیل تردید و دودلیش این کار رو نمیکرد و به کسی هم راجع به این موضوع صحبت نمیکرد. در بیت 120 اشاره میکنه به پریشان حالی سیاسی اون زمان و کشمکش های سیاسی اون زمان و به تبعیت از اون خب مسلماً جنگ هایی که رخ میداده. میگه زمانه سراسر پر از جنگ بود، به گویندگان بر جهان تنگ بود. اینجا صادقانه فردوسی صحبت کرده. زمانه که یعنی گیتی و جهان، و گویندگان اینجا صفت فاعلی است، جمع گوینده. منظورش شاعران و سخنسرایان و قصه گویان هست. به گویندگان بر یعنی بر شاعران نظیر خودش. جهان تنگ بود. جهان تنگ بودن کنایه از اینه که دنیا سخت باشه برای آدم و در حقیقت پر مهنت باشه، روزگار دشوار بگذره. برای کسی میگن جهان برش تنگ اومده. ببین بی مناسبت نیست یه صحبتی در این رابطه بکنیم. زمانی که فردوسی در حقیقت شروع به سرایش شاهنامه میکنه، البته این وقایعی که الان داره میگه فکر میکنم مربوط بشه به سال 370-371 هجری که سپاهیان سامانی در حال جنگ با امران آلویه بودن. این اصلا کل خراسان رو جنگ در بر گرفته بود و خب او هم در این خطه زندگی میکرد. فردوسی رو عرض میکنم و اگه دقیق بررسی بکنید زمانه‌ای که فردوسی داشت زندگی میکرد و شاهنامه رو سرود به اواخر دوران سامانی برمیگرده و اوایل قدرت گرفتن محمود غزنوی، یعنی مصادف میشه با زمانی که سامانیان دیگه کلن تموم میشن و سلسلهشون از بین میره و آغاز حکومت محمود غزنوی است. میگه در این دوران سراسر گیتی پر از جنگ و خونریزی بود. خراسان مخصوصا علل خصوص محل مجادله بود بین اینها همیشه. و روزگار برای شاعرانی مثل من رنجاور بود و به دشواری میگذشت. حالا چرا این رو میگه؟ ببینید الان که اکثر کشورهای دنیا دموکراتیک اداره میشن، در کشورهای دموکراتیک دنیا شما یک موضع سنگینی خلاف حاکم وقت بگیری یا الان اونجا قاعده فرق میکنه یا ممکنه پس فرداش توی تصادف از بین بری. حالا اونا که کشورهای دموکراتیک هستن جای خود دارند، ما که دیگه چی جای خودمون رو داریم. و خب شما تصور بکنید در زمان فردوسی 1100 سال پیش که دیگه اونا چه جایی داشتن. به این سادگی نبوده شما سخن بگی و شعر شروع به سرودن بکنی و خب یک سری ملاحظاتی داشته. یعنی به این سادگی نیست. شما فرض بکنید یک منظومه این چنینی رو دارید به نظم در میارید و شعر میگید. خب عرض کردم باید از امرای مختلف، از سلاطین مختلف، از سلسله‌های مختلف صحبت بکنی. حالا وسط تعویض یک سلسله با یک حاکم دیگری هستی، سامانیان داره تموم میشه، محمود غزنوی میاد، شما در هر دو دوره باید شروع بکنی به سرودن و شعر بگی. اینا تبعات سیاسی داره برای اون کسی که در حقیقت داره این شاهنامه رو سرایش میکنه و اون نگران این موضوع بود. برای همین هم میگفت دوران اون زمان به شاعران داشت سخت میگذشت، به خاطر اینکه آدم نمیدونه الان باید چه بکنه. اگر در این دوره میخوای شعر بگی، نه اینکه صداقت رو کنار بذاره، اون سخنانش رو گفته تا انتها. مسئله این نیست که بخواد با عدم صداقت شعر بگه یا مجیزه یه پادشاهی رو بگه، یا مثلا وقتی اون سلسله تموم میشه میره زیر چتر یک شاه دیگه ای هست حالا بعد اون یکی رو بگه. نه، منظور نیست. منظور اینه که او باید بدونه که داره وقتی یک داستانی رو سرایش میکنه ملاحظات زمان خودش رو بدونه که حالا به چه نحوی بگه که حساسیت زاییش کمتر باشه، تبعات کمتری براش داشته باشه. در بیت 121 میگه به شهرم یکی مهربان دوست بود، تو گفتی که با من ز یک پوست بود. به شهرم که یعنی در شهر من، همون شهر توس. و این با همزه یک پوست بودن یعنی از یک جنس و یک کالبد و یک جسم بودن، انگار دو روح بودیم در یک بدن، اصلا جدا نبودیم و خیلی نزدیک به هم بودیم و با هم صمیمی بودیم. حالا این مهربان دوست شاعر کی هست؟ منصور پسر محمد. من دیگه کل شجرش رو نمیگم، ته شجرش میرسه به عبدالرزاق و همین هست که به ما میفهمونه که او
حدوداً به این نزاع‌های سیاسی و جنگ‌ها در زمان 370 و 371 هجری اشاره میکنه، چون این دوستش که بعداً هم اسمش رو میاره در شاهنامه، یعنی منصور پسر محمد که نسلش به عبدالرزاق میرسه، سال 377 توی جنگی در نیشابور اسیر میشه و سال 300 در حقیقت 87 کشته میشه. بنابراین اون زمانی که فردوسی داره شاهنامه رو شروع میکنه هنوز این آدم در کنارش بوده، هنوز این دوست رو داشته و هنوز از دنیا نرفته بوده، پس بنابراین قبل از 377 بوده. بنابراین به جنگ هایی که در یکی دو بیت قبل اشاره میکرد همون جنگ هایی بود که در سال 371 رخ داده بود بین سپاهیان و سامانی با امرای آل بویه. اینجا هم داره میگه تو شهرم همون توسی دوست مهربونی داشتم، خیلی هم با هم صمیمی بودیم و هیچ پوستی من و او رو از هم جدا نمیکرد، فاصله نمینداخت، یک جان در دو بدن بودیم. اما در 122 بیت 122 میگه مرا گفت خوب آمد این رای تو، به نیکی خرامد همی پای تو. این خوب آمدن یعنی خوب به نظر میاد، پسندیده است. رای هم که یعنی عزم، قصد و نیت. خرامیدن هم یعنی خوش راه رفتن، با ناز راه رفتن. اینجا صرفاً با ناز راه رفتن نیست، اینجا گام برداشتن هست، گام زدن هست. پای اینجا مجازاً از قدم هست. به نیکی خرامد همی پای تو یعنی در مسیر درستی داری قدم میزنی. مرا گفت خوب آمد این رای تو، یعنی به من گفت تصمیم تو شایسته به نظر میرسه، خجسته و درست به نظر میرسه. این تصمیمی که گرفتی شاهنامه رو شروع به سرایش بکنی. داشت میگفت من با هیچ کی صحبت نکردم، چند وقتی رو گذاشتم همینجوری بگذشت، سخن رو در دل خودم نگه داشتم تا با این دوستش مطرحش میکنه و او بهش میگه که این کاری که داری میکنی کار درستیه و کار خجسته و در حقیقت کار شایسته است، این که میخوای شاهنامه رو شروع به سرایش بکنی و پیداست که در مسیر خوب و درستی داری گام برمیداری. بنابراین نتیجه این کار نتیجه خوبی خواهد شد. در بیت 123 میگه نبشته من این دفتر پهلوی، به پیش تو آرم نگر نغنوی. مهمه. نبشته از مصدر نبشتن هست یا نپشتن، به معنای مکتوب کردن و نوشتن. در پارسی باستان نپشتن بهش میگفتن. پهلوی رو اگر اسم در نظر بگیریم میشه زبان پهلوی. زبان پهلوی زمان اشکانیان و ساسانیان زبان پهلوی بود. و اگه صفت بگیریم یعنی پهلوانی، از پهلو میاد، این مربوط به پهلوانان و پادشاهان. در ادامه میگه به پیش تو آرم نگر نغنوی. چی رو؟ این دفتر پهلوی رو. این دفتر پهلوی این دفتر و تومار و در حقیقت داستانهای این پهلوانان رو. اینجا هنوز دوستش داره باش صحبت میکنه. در ادامه بیت قبل هست، میگه رفتم به دوستم اینها رو گفتم و گفتم که من میخوام این شاهنامه رو شروع به سرایش کنم. اون برگشت به من گفت مرا گفت خوب آمد این رای تو، به نیکی خرامد همی پای تو. نبشته من این دفتر پهلوی، به پیش تو آرم دگر نغنوی. یعنی هنوز دوستش داره باش صحبت میکنه. میگه که من این دفتر و روایات مکتوب پهلوانان گذشته که یکی از همین کتاب‌هایی که به فردوسی کمک میکرد شاهنامه ابومنصور بود که به نثر نوشته شده بود. این دوستش هم بهش میگه که یعنی من کمک میکنم، من همین داستان‌ها رو جمع‌آوری میکنم و همه این مکتوبات و داستان‌هایی که از گذشته تبدیل به کتاب شده رو جمع‌آوری میکنم برای تو میارم، این تومارها و روایت‌ها رو میارم برای تو. و نگر اینجا به معنای نگاه کردن خالی نیست، یعنی حواست باشه ها، مراقب باش. داره میگه نگر نغنوی. قنودن هم که یعنی به آسایش رسیدن و آسودن، استراحت کردن. داره میگه من این نامه رو بیارم میشه تو، ولی تو حواست باشه، بهوش باش. وقتی این نامه ها و این کتب جمع آوری شد و به دست تو رسید، یه بخشش رو خودت رفتی پرسجو کردی، یه بخشش رو دقیقی جمع آوری کرده بود، یه بخش دیگریش رو هم من جمع آوری میکنم و وقتی که اینها رو آوردم برای تو و به دست تو رسوندم، بهوش باش که برای سرودن شاهنامه چش رو هم نذاری، چون قاعدتا قرار خیلی طول بکشه و قرار هست که تو آسوده نباشی، نیاسایی. عملا شب و روز باید مشغول باشی. چرا؟ در بیت 124 میگه گشاده زبان و جوانیت هست، سخن گفتن پهلوانیت هست.
گشاده زبان رو که قبلا راجع بهش صحبت کردیم، یعنی زبان گشاده، کسی که خیلی فصیح صحبت میکنه، عملاً خوش صحبت هست. اینجا پهلوانی میشه چند مدل معنیش کرد. میگه سخن گفتن پهلوانیت هست، یعنی میتونی پهلوانی سخن بگی. یکیش میشه اینجور تفسیرش کرد که این تو میتونی طوری که سزاوار این پهلوانان گذشته هست صحبت بگی. میشه گفت یه تفسیر دیگه اینه که تو میتونی پهلوانی و حماسی صحبت بکنی. و خب اگر این پهلوانی رو صرفا اسم بدونیم، یعنی سخن گفتن پهلوانیت هست، یعنی که تو هم شاعری هستی که به زبان پهلوی هم تسلط داری. میگه دیگه، میگه گشاده زبان و جوانیت هست، یعنی هم زبان آور هستی، هم سخنور خوبی هستی، هم شیرین سخن هستی و هم جوانیت هست، هم جوونی، چون قرار کلی طول بکشه کل این داستان رو سرودن. نمیتونه کسی دست بگیره این مجموعه رو که سن و سالی ازش گذشته باشه، مسلماً وسطش از بین میره. میگه تو همش رو داری، هم گشاده زبانی، هم خوش سخنی، هم جوان هستی عملاً. و سخن گفتن پهلوانیت هست، یعنی هم میتونی حماسی صحبت بکنی، هم به زبان پهلوی آشنایی داری و هم میتونی طوری سخن بگی که سزاوار این پهلوانان گذشته این مرزبون و این تاریخ بوده باشه. در بیت 125 میگه شو این نامه خسروان بازگوی، بدین جوی نزد مهان آبروی. شو قبلا صحبت کردیم از شدن میاد، شدن یعنی رفتن، شو یعنی برو، از اینجا بشو. هنوز هم در فکر کنم در گویش گیلانی ما هست، شمالی های ما این رو میگن، وقتی میخوان بگن به طرف که الان برو میگن بشو. این شدن به معنای رفتن هست. بدین هم یعنی بدین وسیله، آبرو جستن، بدین جوی نزد مهان آبروی. این آبرو جستن هم کنایه از حیثیت و اعتبار پیدا کردن و افتخار و مقام پیدا کردن. میگه شو این نامه خسروان بازگوی، خسروان هم که یعنی همون سلاطین، میگه برخیزین، بلند شو دیگه، وقت رو تلف نکن، این کتاب شهریاران و پادشاهان گذشته رو شروع به سرودن کن، بسرای. شو این نامه خسروان بازگوی، بدین جوی نزد مهان آبروی. و از این راه نزد بزرگان نیکنامی و اعتبار و آبرو کسب بکن. یعنی او هم تقویت میکنه فردوسی رو به این مسیر و میگه برو به سمتش. و در بیت 126 میگه چو آورد این نامه نزدیک من، برافروخت این جان تاریک من. نزدیک که یعنی وقتی که این نامه رو برداشت آورد، این نامه های مکتوب و این داستان های مکتوب رو برداشت آورد پیش من. برافروخت یعنی روشن، برافروختن یعنی روشن شدن، درخشان شدن. و برافروختن جان هم اینجا یعنی روشن کردن جان، کنایه از شادمان کردن هست. جان تاریک هم اینجا منظورش دل اندوهگین هست. میگه چو آورد این نامه نزدیک من، وقتی این دوست من این روایات مکتوب و این تومارهای شهریاران گذشته رو آورد پیش من، این دل اندوهگین من رو که مردد هم بود برای این که آیا شروع بکنه و انجام این کار یا شروع نکنه و انجام این کار، رو شادمان کرد و من رو مصمم تر کرد. داستان اینجا خاتمه پیدا میکنه و در قسمت بعدی که قسمت 9 هست، داستان امیر ابو منصور یعنی پادشاه و حاکم اون زمان رو قرار مطرح بکنیم که جذابیت‌های خودش رو داره دیگه، یواش یواش داره میره توی مسائل تاریخی. بریم برگردیم، سخنرانی آخر رو هم تقدیم میکنم. خب همونطور که دیدید فردوسی از کوچکترین مسائلی نگذشته، یعنی از ابتدا، از آغاز کتاب، ما هنوز در آغاز کتاب هستیم، از همون ابتدای کتاب هر اتفاقی که افتاده رو ریز به ریز برای شما بیان کرده و این نشون دهنده توان او در سرودن شعر هست که در هر زمینه‌ای به سادگی سخن میگفته، اون هم به زبان پارسی، به زبان شیرین پارسی. و عجیب برای من این هستش که چرا انقدر اقبال به شاهنامه کم هست. حقیقتاً این به عنوان یک سند مهم تاریخی و ملی باید در قفسه کتاب‌های هممون در منزلمون باشه. و خب بازدیدهایی که من میگیرم از پست هایی که آپلود میکنم میبینم که خب مثنوی و دیوان حافظ خیلی طرفدار بیشتری داره، مثنوی مولانا و دیوان حافظ نسبت به شاهنامه فردوسی. درک میکنم هنوز نرسیدیم به بخش های جذابش، اما در حال نیاز هست شما اول برای اینکه
بتونید شاهنامه فردوسی رو بخونید و ارتباط برقرار بکنید، اول باید با شخص شخیص فردوسی ارتباط برقرار بکنید، با دیدگاه او، با طرز تفکر او ارتباط برقرار بکنید که همه اینها رو در آغاز کتاب گفته، یعنی در همین چند اپیزودی که براتون تفسیر کردم. بنابراین خواهش میکنم یه مقداری احتمام بورزید، یه مقداری سعی بکنید به این که برید به سمت شاهنامه خوندن. حقیقتا مهم هست، یک بخشی از گره‌های تاریخی ما رو در ذهنتون باز میکنه و امیدوارم که هرچی جلوتر میریم بازدید پست‌های شاهنامه بیشتر بشه، نه فقط برای صفحه من، حتی فروش کتاب‌هایی که مربوط به شاهنامه هست یا تفاسیر دیگری که در اینترنت یه وقتایی جسته گریخته دیدم، اونها هم بازدید پایینی داره نسبت به عنوان مثال اشعار مولانا که عرض کردم قابل درکه. بگذاریم، امیدوارم همینجور که پست به پست با هم جلو میرسیم و به داستان‌های معروف، مخصوصا رزم‌های معروف رستم میرسیم، مسلماً قطعاً میدونم که اون موقع بیشتر نگاهش میکنید و بیشتر لذت میبرید و بیشتر جذبش میشید و شاید اون روز برگردید به عقب و از ابتدا ببینید. بگذاریم، اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست‌ها جا نمونید. همینطور اینستاگراممون اگر تا الان فالو نکردیدش فالو بکنیدش، اونجا هم پست‌های جذابی براتون در نظر گرفتم و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که همیشه بچه‌ها لینکش رو این بغل برای شما قرار میدن برای اینکه دسترسی داشته باشید بهش و اگر خواستید محتوا رو بین عزیزانتون شیر بکنید دردسر نداشته باشید و راحت باشید. ضمناً لینک تمام این شبکه‌های اجتماعی من همش توی دیسکریپشن هست، همین ابتدا. اگر یه مقداری برید پایین‌تر تو دیسکریپشن همه این لینک ها رو می‌بینید، با یک کلیک میتونید جوین بشید توی هر کدومش که علاقه‌مند هستید. اگر قصد همیاری به مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل میتونید استفاده کنید، همیاریتون رو به ما برسونید، خیلی به ما کمک میکنه و امیدوارم توی پست‌های بعدی هم مکررن ببینمتون. به سلامت.